سلام. یه سوالو بذارید همین اول بپرسیم. چرا باید نقاط حساس بدن رو یاد بگیریم؟ این سوال 2 تا جواب داره. جواب اول، شما باید نقاط حساس بدن رو یاد بگیرید تا در شرایطی که در مقابل فردی قرار گرفتید که از نظر جسمی خیلی قوی تر از شماست، از این نقاط برای بردن مبارزه استفاده کنید. جواب دوم، شما باید نقاط حساس بدن رو بشناسید تا از اونها محافظت کنید و اجازه ندید که حریفتون بهتون آسیب بزنه. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، اونو لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید. یادتون نره که پیج ما رو هم سابسکرایب کنید. خب، نقاط حساس بدن رو به 2 بخش تقسیم می‌کنیم: پاها، شکم و سینه و گردن و سر. در مورد پاها یکی از قوی‌ترین عضلات بدن شماست، ولی چه از بیرون پاتون چه از داخل پاتون بهتون ضربه بخوره ممکنه بهتون آسیب وارد بشه. برای دفاع کردن این قضیه 2 تا روش وجود داره. روش اول اینه که شما تمرین کنید، پاتون رو قوی کنید، مدام بهش ضربه بزنید و اینکه خلاصه انقدر پاتون رو قوی کنید که ضربه خوردن به پاتون خیلی براتون مهم نباشه. ولی یه سوال مهمی وجود داره. شما تا چند سالگیتون عضلات پاتون قویه؟ شما باید یاد بگیرید که از پاتون درست دفاع کنید. یکی از مهمترین دفاع‌هایی که وجود داره اینه که شما نقاط قوی پاتون رو در مقابل نقاط ضعیف بدن حریف قرار بدید. که قبلا این آموزش رو بهتون دادم، لینکشو براتون میذارم، حتما اونو بعد از این ویدیو نگاه کنید. قسمت بعدی بدنتون که ممکنه بهتون آسیب وارد بشه قسمت کلیه ها و کبدتون و دنده هاتونه، مخصوصا دنده آخرتون که این دنده به دنده های بالایی خودش وصل نیست و اگر بهش ضربه بخوره ممکنه یه آسیب جدی بهتون وارد بشه. برای دفاع کردن از این نقاط که عصب‌های خیلی زیادی هم داره، ببینید بچه‌ها، عصب‌های بدنتون و بدن شما برای بقا طراحی شده. اگر به بدنتون آسیبی وارد بشه، بدنتون فوراً میخواد شما رو از اون محیط خارج کنه و یا ممکنه حتی منجر به بیهوشی شما بشه. کبدتون، کلیه هاتون و دنده هاتون عصب‌های زیادی درش وجود داره. اگر ضربه بخوره به این نقاط، سیگنالی به مغزتون میره، سیگنال درد به مغزتون میره، ممکنه بیهوش بشید حتی. نکته‌ای که وجود داره برای دفاع کردن از قسمت پایینی سینه‌تون و شکمتون، نکته خیلی مهم و ساده‌ای که وجود داره در گارد گرفتنتونه. موقعی که گارد گرفتید خیلی سیخ وای نستید. یه مقدار بدنتون رو خم کنید، دستاتون رو نزدیکتر به بدنتون قرار بدید. همونطوری که گارد گرفتید دستاتون رو نزدیکتر به بدنتون بیارید و از دنده پایینتون و از کلیه ها و کبدتون دفاع کنید. قسمت بعدی که وجود داره و خیلی مهمه قلب شماست بچه‌ها. قلبتون یه ریتم ثابت داره. یکی از مهمترین نکاتی که وجود داره، اگر به قلبتون ضربه بخوره و این ضربات چند تا پشت هم باشه، ممکنه ریتم قلبتون رو به هم بریزه. حالا اگر یکم اطلاعات پزشکی داشته باشید، میگن وقتی کسی بیهوش شده روی زمین افتاده و شما میخواید عمل احیا رو براش انجام بدید، حواستون باشه وقتی عمل احیا و فشار دادن روی سینه‌اش رو انجام بدید که شخص نبض نداشته باشه. اگر شخص نبض داشته باشه و ضربان قلب داشته باشه، این فشاری که شما روی سینه‌اش میارید ممکنه باعث بیشتر آسیب زدن به بدنش بشه. پس حواستون باشه توی مبارزه هم همینه. اگر ضربات زیادی به سینه‌تون همزمان بخوره، ممکنه ریتم قلبتون رو به هم بریزه و یه آسیب جدی به بدنتون وارد بشه. قسمت بعدی که وجود داره قسمت گردنتون و صورتتونه. بچه‌ها دقت کنید، گردنتون، مخصوصاً این ناحیه پشت سرتون و پشت گردنتون، عصب‌هاییه که به نخاعتون وصل میشه و ضربه خوردن به این نقاط فوق‌العاده آسیب زننده است. یعنی اگر ضربه محکمی به پشت سرتون بخوره، خدایی نکرده، ممکنه تا آخر عمرتون نتونید از دست و پاهاتون استفاده کنید. چند تا از مبارزای سازمان UFC هم بوده که همچین اتفاقی براشون افتاده و تا آخر عمرشون دیگه نتونستن مبارزه کنن و فلج شدن. پس حواستون باشه، فوق‌العاده این نقاط آسیب زننده است و باید مراقب این نقاط باشید. منطقه بعدی که خیلی و فوق‌العاده حساسه فکتونه. بچه‌ها فکتون تجمع عصب‌ها در ناحیه فکتون فوق‌العاده بالاه.
و اگر ضربه‌ای به این ناحیه بخوره و سرتون به چرخه، به راحتی بیهوش میشید. و اگر میخواید به حریفتون یه آسیب جدی بزنید، باید به این نقطه از صورت حریفتون ضربه بزنید و با یه ضربه ساده حریف بیهوش میشه. حالا چه مشت باشه چه آرنج باشه، به راحتی حریف بیهوش میشه. منطقه بعدی که خیلی حساسه و تجمع اعصاب اونجا هم بالاه، بینی شماست. بچه‌ها اگر میخواید به بینی حریف ضربه بزنید و آسیب به حریفتون بزنید، دقت داشته باشید مستقیم به بینی ضربه نزنید. بینی از بغل، از کنار وقتی ضربه بهش بخوره آسیب بیشتری میبینه، به علاوه اینکه به دست خودتون آسیب نمیرسه. اگر مستقیم ضربه بزنید ممکنه این استخوان بینی بشکنه از اینجا و به دست خودتون آسیب برسه، ولی از بغل وقتی ضربه بخوره این آسیب به دستتون حذف میشه. حالا برای دفاع کردن از بینیتون، همونطوری که توی گارد بهتون گفته بودم، دستاتون رو مقابل بینیتون نگه دارید. بچه‌ها حواستون باشه دستتون نباید موقع رد کردن مشت‌ها و دفاع کردن از مقابل بینیتون خیلی فاصله بگیره. شما باید همیشه فرصت دفاع کردن از بینیتون رو داشته باشید. نکته‌ای هم که راجع به بینی وجود داره اینه که اگر یک ضربه خیلی محکم به بینیتون بخوره، ممکنه استخوان‌هایی از بینیتون جدا شه و به مغزتون آسیب بزنه. پس حواستون باشه بینی فوق‌العاده مهمه. اگر یه ضربه آروم هم به بینی بخوره، اعصابی که توی منطقه بینی وجود داره اینقدر زیاده که باعث میشه شما دیگه نتونید مبارزه کنید. چشماتون پر از اشک میشه و آسیب خیلی جدی براتون داره. پس حواستون باشه از بینیتون باید خیلی خوب دفاع کنید. منطقه بعدی که خیلی مهمه چشماتونه. بچه‌ها چشما حتی اگر یه ضربه خیلی کوچیک بهش بخوره آسیب خیلی زیادی داره و اگر یه ضربه خیلی محکمی بهش بخوره ممکنه حتی چشمتون از حدقه بیرون بزنه. پس حواستون باشه چشما فوق‌العاده مهمه. نکته مهمی که وجود داره بچه‌ها، تمرین کنید توی مبارزه هاتون چشماتون رو به هیچ وجه نبندین. بستن چشم یعنی اینکه شما نمیبینید حریفتون رو و راحت میتونید مشت بخورید. خیلی مهمه چشماتون رو همیشه تو مبارزه‌هاتون باز نگه دارید. به هیچ وجه چشمتون رو نبندید و سرتون رو پایین بندازید. نگاه کنید حریفتون رو و حالا برای دفاع کردن از چشماتون و سرتون یه مقدار سرتون رو پایین بگیرید. سرتون سر صورتتون خیلی بالا نگیرید. سرتون یه مقدار بیارید پایین و از بالای چشمتون نگاه کنید. اینجوری اگر ضربه بخوره ممکنه به پیشونیتون بخوره که آسیبش کمتره نسبت به خود چشمتون. منطقه بعدی که وجود داره و خیلی آسیب زننده است گیجگاهتون. بچه‌ها برای دفاع کردن از گیجگاهتون و فکتون کتفاتون رو بالا نگه دارید. نباید کتفاتون پایین باشه. نکته مهمی که وجود داره اگر کتفاتون بالا باشه هم ضربه به فکتون نمیخوره، هم از گیجگاهتون و صورتتون دفاع میکنید. همین که ضرباتتون بهتر و قشنگتر زده میشه. حالا باید چی کار کنید؟ بذارید من یه ذره بچرخم. نگاه کنید همینطوری که گارد گرفتید دستتون رو پایین نندازید. وقتی دارید گارد میگیرید دستتون رو بیارید بالا. این دستا رو بالا نگه دارید. بالا آوردن این دست ها باعث میشه این کتف بیاد بچسبه به فک. حالا از این ور اگر ضربه‌ای بیاد بخوره، این ضربه به فک من نمیخوره، میخوره به دستم آسیب آنچنانی نداره. پس حواستون باشه بچه‌ها این نقاطی که بهتون گفتم فوق‌العاده نقاط مهمی توی بدنتونه. بشناسیدش، ازش توی مبارزه هاتون در مواقع لزوم استفاده کنید و مهمتر از اون یاد بگیرید چطور از خودتون دفاع کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد اونو برای دوستاتون بفرستید.